یه کمپرسور اسکروی 70 تن رو تو محل باز کردیم. شرایطش جایی بودش که نمیشد کمپرسور رو آوردش پایین، از ارتفاع بود. اومدیم تو محل باز کردیم. مشکلی که اعلام شد گفتن کمپرسور جام هست یا اصطلاحاً گیرپاژ هست. ببینید سیمپیچ بسیار سالمه، میگر داره نشون میده سیمپیچ سالمه، اومت هم داره نشون میده. اما این جزء مواردیه که شاید چند درصد موارده که نه میگر نشون میده نه اومت. مکانیکی مشکلی نداره، میچرخه، اما به خاطر بیش از حد گرم شدن که یا وکیوم بوده یا شارژ گاز بوده یا کندانسور یه علتی داشته، به خاطر بیش از یا کثیفی کندانسور به خاطر بیش از حد گرم شدن میبینید اسیدی شده، کاپر پلیتینگ اتفاق افتاده، صفحه دیسچارج خورده شده. ما خوردگی مکانیکی داریم، این مسندود شده. کف کارتر رو میبینید مس، ذرات مس. متاسفانه چیزی هستش که خیلی ها باور میکنن که این مسیه که داره داخل سیستم مثل اولیه هستش که مثلا لوله کشی انجام دادن تکه های مس میادش، اما این تصور اشتباهه و این مس یون های مس هستش که میاد سیو دوبار مثبت اینجا کاپر پلیت میشه و به صورت سیو خالص در میادش. و این کمپرسور با اون که سیمپیچ به ظاهر سالم هست، اما باید بازش کنیم بیادیم ببینیم میداد کارش کجا هست. این سیمپیچ داره مشکل هست. پس هر وقت میایم میگر و اومت رو تست میکنید، اومت و میگر تو ترمینال برق بهتون میگه درست هست، اطمینان پیدا نکنید که سیمپیچتون مورد نداره. اول مدار قدرتتون رو چک کنید، بعد از مدار قدرت مکانیکی رو چک کنید، بعد از اون دو مجدد میایین سیمپیچ رو چک کنید. ممکنه میگر و اومت خطا بهتون نشون بدن.